دائم بایستی تعادل خودتون رو برسونید. باید دائم خودمون رو به تعادل برسونیم و تنظیم بکنیم همه ابعاد زندگیمون رشد بکنه. به کرات دیدم، من هنوزم دارم میبینم انسان‌هایی که اطرافم هستن تو یک حوزه بسیار موفقن، تو حوزه‌های دیگه موفقیت رو به دست نیاوردن. وقتی میان تو حوزه‌هایی که موفقیت رو به دست نیاوردن و اونجا باید شاگردی بکنن، چون تو یک حوزه به مرتبه استادی و انتهای موفقیت رسیدن، دیگه در جای دیگه توانایی شاگردی ندارن. در نتیجه ناخودآگاه فقط تو یک زمینه زندگیش خیلی رشد میکنه و خیلی موفق میشه و قشنگ نیستش. وقتی خیلی زندگی زیبا میشه که تمام ابعاد زندگیتون با همدیگه رشد بکنه. و متاسفانه این نکته خیلی مهم رو به ما خیلی دیر میگن و بعضیا دیر متوجهش میشه. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. این ویدئوی آموزشی در باب رشد همه جانبه است. یک توصیه بسیار مهم مخصوصا برای نوجوانها. بیس مبانی نظریه این فصل آموزشی ما در کتاب زیبای قانون گلدون پیرامون این موضوعی که اعتدال رو رعایت بکنیم، از افراط و تفریط بپرهیزیم. زمانی که به مقوله زیبایی در طبیعت میرسیم، کتابای افلاطون خیلی قشنگه در این باب، میگه خطکش زیبایی یکیش خطکش تعادله. زمانی که ما در طبیعت یک گل رو نگاه میکنیم، وقتی خیلی زیباست که تمام شاخه‌هاش رشد پیدا بکنه. وقتی یک انسان خیلی زیبایی میشه که از تمام ابعاد رشد پیدا بکنه. متاسفانه در زمان نوجوانیمون، در زمان جوانیمون، در زمانی که سنمون کمه، بنا به شرایط ممکنه مجبور بشیم که افراط بکنیم. ممکنه مجبور باشیم که کمالگرایی بکنیم. مثلا توی برهه بچسبیم فقط درس بخونیم، توی برهه سخت کار بکنیم، توی برهه سخت به رابطه عاطفیمون بپردازیم، توی برهه سخت بپردازیم به مسائل خانوادگی. چیزی که خیلی مهمه بایستی بهش برسیم و رعایتش بکنیم حفظ اعتداله. و این حفظ اعتدال رو به عنوان یک چیز خیلی مهم تو زندگیتون همیشه داشته باشید و تنظیمش بکنید، چون انسان ناخودآگاه از اعتدال خارج میشه. یعنی من یک مرتبه افراط میکنم در ورزش کردن، افراط میکنم در رفیق بازی، در دوست دیدن، در کار کردن، در مسافرت رفتن، در خوشگذرانی، در تفکر نسبت آینده، حالو ول میکنم، میچسبم به گذشته، حالو ول میکنم. دائم بایستی تعادل خودتون رو برسونید و دائم بایستی خودتون رو تنظیم رو. چرا بایستی میکنید؟ باید دائم خودمون رو به تعادل برسونیم و تنظیم بکنیم همه ابعاد زندگیمون رشد بکنه. به کرات دیدم، من هنوزم دارم میبینم انسان‌هایی که اطرافم هستن تو یک حوزه بسیار موفقن، تو حوزه‌های دیگه موفقیت رو به دست نیاوردن. وقتی میان تو حوزه‌هایی که موفقیت رو به دست نیاوردن و اونجا باید شاگردی بکنن، چون تو یک حوزه به مرتبه استادی و انتهای موفقیت رسیدن، دیگه در جای دیگه توانایی شاگردی ندارن. طرف مثلا اینقدر به موفقیت مالی رسیده، در بحث روابط عاطفیش باید شاگردی بکنه، یاد بگیره، کلاس بره، نمیتونه. اینجا دیگه نمیتونه بیاد پایین. میگه من بالا، من ارج و قرب دارم، دبدبه کبکبه دارم، چی شاگردی چی؟ نمیکنه این کارو. در نتیجه ناخودآگاه فقط تو یک زمینه زندگیش خیلی رشد میکنه و خیلی موفق میشه و قشنگ نیستش. وقتی خیلی زندگی زیبا میشه که تمام ابعاد زندگیتون با همدیگه رشد بکنه. و متاسفانه این نکته خیلی مهم رو به ما خیلی دیر میگن و بعضیا دیر متوجهش میشن.
از همین الان که نوجوان و جوانید رو شناخت نسبت به خودتون، رو شناخت نسبت به رابطه عاطفیتون کار بکنید. شناخت نسبت به جنس مخالفتون کار بکنید. نه اینکه راه بیفتید تو خیابون از امروز برکاش مطالعه بکنید، کلاس بکنید، مشاوره بدید، بی خودی هی آزمون و خطا نکنید، هی با افراد خودتون درگیر نکنید. ارتباطات رو کار بکنید. برای این قسمت زندگیتون وقت بذارید، انرژی بذارید، بهش بپردازید. مثل یه گلی که میخواد تو تمام شاخه‌هاش رشد بکنه همزمان و قشنگ بشه، شما هم این کارو بکنید. رابطه عاطفی یکی از زمینه‌های مهم زندگیتونه. براش وقت بذارید، یاد بگیرید و موفقیت رو توش به دست بیارید. نحوه ساختن یک رابطه، شکل گرفتن یک رابطه، حفظ کردن یک رابطه خوب رو یاد بگیرید. در خصوص ورزش وقت بذارید. ورزش برای جسمتون فوق‌العاده خوبه. ورزش مورد دلخواهتون رو پیدا بکنید. هر هفته براش فقط رژیم غذایی رو رعایت نکنید. ورزش فیزیکی منظم انجام بدید. یه شخصی که به درجات بالای موفقیت تو هر حوزه‌ای میخواد برسه، باید تلاش بکنه که از نظر جسمی سالم باشه، هیکلش هیکل خوبی باشه، به جسمش برسه، سلامت باشه، محدودیت جسمی برای خودش درست نکنه، بتونه عکس العمل خوبی رو نشون بده. بنابراین ورزش رو به عنوان یه قسمتی از زندگیتون داشته باشید. حالا هر کی ورزش که دوست داره، خطکشتون تو ورزش همین باشه، ورزش باشه که همه سنین بتونید برید. یعنی 70 سالتون هم شد بتونید برید. حالا توصیه منه، ممکنه که این توصیه رو دوست نداشته باشید گوش بدید، ولی ورزشی رو انتخاب بکنید که 120 سالتون هم شد بتونید برید. یه سری ورزش‌ها رو نمیشه ولی بعضی‌ها رو میشه. توصیه بعدیم در خصوص کارتونه، شغلتونه. همیشه مسیر رشد و موفقیت رو توش داشته باشید. توانایی تو ببری بالا، مهارت رو ببری بالا، تسلط تو ببری بالا، وسعت دیدت، عمق مطلب رو هی زیاد بکنید. یعنی هم عمیق‌تر مطالعه بکنید، یاد بگیرید، هم وسیع‌تر مطالعه بکنید، یاد بگیرید. و این رو تو زندگیتون دوباره رعایت بکنید. تو تمام زمینه‌ها هم وسعت داشته باشید، هم عمیق باشید، هم بصیرت داشته باشید. یعنی آینده رو نگاه کنید. مثل یه گلی که میخواد خیلی رشد بکنه، از تمام جنبه‌ها شاخه‌های بزرگی بده، پربار بشه، تمام شاخه‌هاش پربار بشه، کیف بکنه، لذت ببره، تمام شاخه‌هاش میوه خوشمزه بده. شما این شکلی به خودتون نگاه بکنید. تو زمینه خانوادگیتون زمان بذارید، انرژی بذارید. یه چیزی که متاسفانه دیده میشه اینه که افراد از زمانی که به سلامتی ازدواج میکنن فاصله میگیرن از خانواده، درگیر زندگی زناشویی و ایناشون میشن. این اصلا درست نیست به نظر من. اتفاقا باید اون هم بیشتر بشه، وقت بذارید این رو حفظش بکنید. برای رابطه عاطفیتون رو باز تاکید میکنم چون خیلی مهمه، وقت بذارید. برای تربیت فرزندتون خیلی مهمه. بعضیا فکر میکنن دستگاه پوز سیار بشن مشکل تربیت حل، میسپاریم به مادر و یه مسئله وجود نداره. اینطوری نیست. باید برای فرزندتون وقت بذارید، تربیت بکنید، انرژی بذارید، زمان بذارید. یه سری لذت ها وجود داره که ما میتونیم در ارتباط با والدینمون تجربه بکنیم. اینا با پول حل نمیشه. اینا اینجوری نیستش که بری بگی آقا ما ببین کارت رو بکشیم، ما این لذت پدرانه رو مثلا بدیم به بچه‌مون بره، لذت مادرانه رو منتقل بکنیم، اوکی شد. این هزینه‌اش چقدر میشه ما تقدیم حضور بکنیم. تو پاساژ بدی همچین جایی پیدا نمی‌کنی. اینو باید خودت بهش برسی و این لذت رو منتقل بکنی به فرزندت. یه قسمتی از زندگیتون رو اختصاص بدید به داشتن دوست خوب. دوستی خوب داشتن، دوست خوب داشتن همیشه یک مرهمه، یک لطف پروردگاره. آدم یه برهه‌ای زندگیشو پیدا میکنه، دوست داره بره پیش دوستش بشینه، اصلا فقط چرت و پرت بگه، بخنده، شاد باشه، از این عالم اصلا بکنه بره. میخواد بره توی فضای دیگه، یه عالم دیگر رو تجربه بکنه با یه دوستش که راحته، کیف بکنه. دوست خیلی خوب و رابطه بلند مدت داشتن نشون دهنده سلامت روان اون فرده. چون شروط دوستی رو فهمیده، فداکاری رو فهمیده، پذیرش رو فهمیده، خصلت‌های مثبت و منفی رو فهمیده، از خودگذشتگی رو متوجه شده، شرایط بالا پایین زندگی رو متوجه شده. دور داشتن دوستی که رابطه بلند مدت داره نشون دهنده سلامتی فرده. یکی از توصیه‌ای که من به شما میکنم موقع ازدواج در نظر بگیرید،
حتما بپرسید که اون فرد مورد نظر شما دوست خیلی صمیمی داره، این دوست صمیمیش چند ساله باهاش دوسته. اگر میبینید هیچ دوست صمیمی نداره و اینکه دوستیای بلند مدتی نیست، این یه مقدار باعث بیشتر تفکر بکنید. به معنای نیستش که کلمه CUT رو براش SMS بکنید، نه، میتونید پیگیری بکنید که این برای چی هستش، مسئلهش چی بوده، داستان کات میشه. SMS بدید کات، خداحافظ، بلاگش کنی بره، راحت چی از دستش. ولی این نشون میده یه جای کار میلنگه، یه داستانی داره. من خدا رو شکر از زمان دبستانم دوست دارم که باش دوستم، با من دوستی کنید، نترسید. از دوران دبستان دارم، از دوران مدرسه دارم، هنرستان دارم، دانشگاه دارم، همکار دارم. هر جا هر کاری که کردم دوستی های بلند مدت خیلی خوب دارم. حالا با توجه به شرایط فعلی پشتیبانی سنگینمون در حال حاضر خیلی بی‌معرفت شدم. من اینجا از همه‌شونم معذرت خواهی می‌کنم. حضوری کمتر میرسم خدمتتون، کمتر میرسم خدمتتون. دوستیام این مقدار در دنیای مجازی شده، از بعد کرونا هم که به وجود اومد اکثرا همین شکلی شد. ولی هنوز تلفن زنگ بزنه یعنی دلامون به هم نزدیکه. البته میگن از دل برود هر آن که از دیده برفت، ولی هنوز نرفتن اینا. هنوز در دل هستن. در جمع باشید. اینه که دوستی رو براش ارزش قائل باشید. بچسبید به اسباب بازی‌های زندگیتون. یه زمینه زندگی که آدم باید داشته باشه اسباب بازی داشتن. آدم باید اسباب بازی داشته باشه. من کتابام اسباب بازیامم. یعنی منو ول بکنی بگی آقا بردی الان موزیش کاری نداره، خب میخواد بره دنبال اسباب بازیاش دیگه. یکی از اسباب بازیام کتاباست. یکی از اسباب بازیام همین موتور و دوچرخه و ماشین و هر کسی باید یه اسباب بازی. بعضیا مثلا حیوانات رو دوست دارن، حیوانشون میشه اسباب بازی. حالا سگی رو دوست داره، پرنده دوست داره، یکی کفتربازه، یکی نمیدونم پلنگ میاره نگه می‌داره، جدیدا باب شده شیر نگه می‌دارن تو خونه. این هر چیزی که بزرگتر باشه این جذاب‌تره. این اسباب بازی آدمو سرزنده نگه می‌داره. بعضیا اهل گلدونن. گلدون گلشون رو میرسن، با گلاشون صحبت میکنن، عشق بازی میکنن، کیف میکنن. آدم باید اسباب بازی داشته باشن و اسباب بازی منحصر به فردشون رو داشته باشن. در چه یه قسمت از زندگیتون رو اختصاص بدید به اسباب بازیاتون. اسباب بازیاتون هم هی میتونه تغییر بکنه. اگه تغییر نکرد یه مقدار به خودتون شک بکنید، چون آدم باید پخته بشه. هر سنی یه سری چیزا برای جذاب، یه سری چیزا دیگه برای جذاب نیست. یه قسمت از زندگیتون رو اختصاص بدید یه شاخص زندگیتون به مسافرت رفتن. مسافرت رفتن باعث میشه که سرمایه گذاری زیر خاک میکنید. خرجی که تو سفر میکنید خرج حساب نمیشه، سرمایه گذاری حساب میشه. دید آدم باز میشه، آدمای دیگر رو میبینه، لایف استایل های دیگر رو میبینه، دنیاش بزرگ میشه، خواستش تغییر میکنه. من اعتقاد دارم کسانی که سفر زیاد میرن اصلا به یه گونه دیگری زندگی میکنن. انگار که ارزش ها متفاوت میشه، انگار که دیگه برای هر چیزی دیگه عصبانی نمیشن، هرس نمیخورن، چیزای دیگر رو میخوان و ساده تر میپذیرن زندگی رو و مسائل زندگی رو قشنگتر میبینن. حتما اختصاص بدید یه قسمتی از زمینه زندگیتون رو به سفر کردن. من زمانی که نوجوان بودم برنامه بازنشستگی خودم رو که میچیدم، یکی از علتهایی که دوست داشتم بازنشست بشم اینه که هر ماه برم سفر و الان دارم مراعات میکنم. حالا سفر من به محیطی هستش که نیم ساعت فاصله است یا شما میرم بیشتر 2 ساعت فاصله است، ولی اینو رعایتش میکنم. یعنی سفر رفتن یکی از کارهاییه که من خیلی دوست دارم و یکی از چیزهایی که مثلا خیلی راغب نیستم اینه که دوست دارم هر جا که میرم هر دفعه برم جای جدید، از جای دیدنی خواهی هر دفعه برم یه جا، خودم معطوف به یه جا نکنم هر هفته بری یه ویلا نه، خوشم نمیاد. هر دفعه برم جای مختلف. سفر خیلی خوبه. بعد ایران یکی از مزیتاش همینه، میتونید برید 28 تا استان رو ببینید. بعد تو هر استانی دوباره میتونید برید شهرهای مختلفش رو ببینید، روستاهای مختلفش رو ببینید. سفر کردن باعث میشه دید انسان بزرگ بشه. میرید اقیانوس‌های مختلف رو میبینید، دریاهای مختلف رو میبینید، کوههای مختلف رو میبینید. حالا یه جور من دارم میگم انگار تا حالا هیچی ندیدید. گلدون‌های مختلف رو میبینید. واقعا متفاوت.
ولی خب حسن اینم به شما بگم، سفر کردن بایستی در دوران نوجوانی باشه. یعنی دیگه اگه سنش بگذره دیگه فایده نداره. برای همین باید برید سفرها رو برید انجام بدید. مثلا جامپینگ رو شما تو این سن میتونید انجام بدید. فوقش زر ترک میشه دیگه. ولی خب تو این سن باید برید. مثلا 40 متر و 80 متر جامپینگ رو پریدم. آره مثلا دوست دارم برم بالاتر 120 متر رو اینا بپرم. خیلی دوست دارم مثلا 120 متر هم تا زمانی که قلبم میکشه تست بکنم. یا مثلا شهرهای آبی، این چیزای آبی هستش. مثلا تو تهران بود، تو همین گرمدره بود دیگه، من رفته بودم اینجا، خب کیف کرد. بعد رفتم خارج از کشور، سر دستگاه گفت وایس تو کجا داری میری بابا؟ وزن تو بگیریم فشار. خب گفتم نه اینجوریه بگم. ما تو تهران با هم دیگه میشینیم حال کنیم. اونجا 3 نفر رو بیشتر نمیذاشتن. مثلا اون تفریحاتش خیلی خوب، مثلا مختص جووناست. مثلا 70 سال باشه نمیتونی بدون کپسوله بشینی مثلا یهو بزنه بری پایین. که اینه که تا جوونیت یه سری کارهایی که مختص سنتونه، سفرها و جاهایی که دوست دارید رو برید ببینید. اصلا یه قسمت از زندگیتون رو اختصاص بدید به این که برید سفر کنید، هم تو ایران هم کشورهای دیگه. واقعا ارزشمنده، واقعا ارزشمنده و بسیار بسیار دیدتون رو وسیع میکنه. یه قسمت از زندگیتون رو اختصاص بدید حتما به مطالعه کردن. اصلا دائما کتاب بخونید. یعنی اصلا بگید آقا من هر هفته هر ماه یه تایمی رو باید بشینم کتاب بخونم، اصلا هیچ کار دیگه نباید بکنم. کتاب خوندن یه عادت خیلی قشنگیه. حالا بعضیا دوست دارن ویدیو آموزشی ببینن، بعضیا دوست دارن گوگل سرچ بکنن، بعضیا دوست دارن حضوری کلاس برن. خیلی خوبه. یعنی آموزش یه قسمتی از زندگی باشه. این که من قائم به این باشم که من دائم دانشجوام، یه قسمتی از زندگی رو میخوام بذارم برای اینکه فقط دانشجو باشم و یاد بگیرم. این خودش یه شاخه خیلی مهمه که تمام شاخه‌ها رو تحت تاثیر قرار میده. دانشجو بودن و قائم به یادگیری بودن یه شاخه خیلی مهمی از زندگی. یه شاخه بعدی رو شما بگید چیه؟ شما بگید وقتی که میخواید یک نفر رو نگاه بکنید تو سن 80 سالگیش، 90 سالگیش، 120 سالگیش، به عنوان اینکه این فرد زیسته در کره زمین، دستاوردش چه شاخه هایی باید باشه؟ یا خودتون وقتی 120 سالتون شد دستاوردهاتون رو میخواید تو چه زمینه هایی داشته باشید؟ همون زمینه ها از الان باید شاخه رو درست بکنی، وسعتش بدی، بزرگش بکنی، هرسش بکنی، جلوی یه جا رو بگیری به یه جا دیگه بپرزی، هی تعادل و هی بالانس رو تو زندگی حفظ بکنی. یه شاخه‌ای که دوست دارید همیشه تو زندگیتون داشته باشید، بهش افتخار بکنید، چیه؟ آفرین، کار خیره. میکروفون دست کیه؟ نه شما هم صحبت بکنید. کار خیره. یه شاخه زندگیتون رو اختصاص بدید به کار خیر کردن. دانشتون، آگاهیتون، لباسهای عزیزتون. یکی از این لباسها رو من خیلی دوست دارم، خیلی هم ازش خوب نگهداری کردم. هنوزم پشیمونم. من که دیروز نبردیش خوشحال شدم. و الان هم دیگه تو اون کیسه نیست. اون روز با محمد جان اومدیم همه رو قبول کردیم، بعد یواشکی اومدم مثل چیزی گذاشتم زای جاش. فارغ از شوخی کردن اینا رو ببخشید. کار خیر بکنید. یه زمینه زندگیتون رو کلا بذارید برای کار خیر کردن. خیلی خیلی کار قشنگه. خیلی کار خوبیه. یه درصدی از درآمدتون، یه درصدی از داشته هاتون، یه درصدی از داراییاتون. خیلی کار خوبیه. حتما این کارو بکن. دیگه چی شاخه‌ای که دوست دارید بهش بپردازید تو زندگی، پرورشش بدید چیه؟ آفرین. آفرین. هنر، موسیقی. یه هنری داشته باشیم، نقاشی بتونیم بکشیم، موسیقی بتونیم به اصطلاح بنوازیم، یه هنری، یه کار هنری، یه کار قشنگی بتونیم انجام بدیم. خیلی روح انسان رو جلا میده. همچنین میگم انگار هنرمندم خودم. باعث میشه که آدم هر چی در درونش هست انگار که بیاد بیرون و این که خالی میشه. این چه مدرس خوبی هم. آدم سبک میشه
وقتی که هنر رو بهش میپردازه سبک میشه، انگار که مثل یه بچه میمونه، انگار که یه گویی از یه قسمتی از دستاورد زندگیت رو داری خلق میکنی. انسان از خلق کردن خیلی خوشحال میشه. بنابراین هنر یه رسته خیلی مهمیه که باید بهش بپردازید و یه قسمتی از زندگیتون این باشه. و متاسفانه یکی از ضعفایی که من دارم اینه که در هیچ هنری ندارم و اینکه از بی‌هنری هم رنج میبرم. اینه که خیلی شما این اشتباه منو نکنید. حالا گشتم بین این سازها و اینها، اونی که خیلی هم با خودم مرتبط باشه تو دوره هم خیلی تاکیدش کردم، یه سازی رو پیدا کردم. اگه گفتی چه سازیه؟ نی. میخوام نی رو برم یاد بگیرم تا نیلوک بزنم. خدا شکر هزینه‌ش هم کمه، آموزشش هم راحته. آره میخوام برم این هنر رو یاد بگیرم. آره سخته. حالا من برای خودم میخوام بزنم. دستاوردم برای خودم خوبه. اینه که هنر یه زمینه زندگی باشه. یه زمینه زندگی باید موفقیت مالی باشه. یعنی یکی از شاخه‌های شما تو زندگی که دائم باید بهش بپردازید موفقیت مالی. سرمایه گذاری بکنید، دارایی ارزشمند داشته باشید، دارایی ارزشمند درآمد غیرفعال ایجاد بکنه، اون درآمد غیرفعال خودش برای شما کار بکنه، خودش زندگی بکنه، شما چیکار کنید؟ نیلوکتون رو بزنید. یه قسمت باید موفقیت مسائل مادی باشه، موفقیت مسائل مالی باشه. آدم فراغت داشته باشه، اگر هم نمیخواد کار بکنه، محیطش رو دوست نداره، نمیتونه دیگه کار بکنه، دغدغه مسائل مالی نداشته باشه. باید تو اون شاخه موفقیت مسائل مالیش آموزش‌های مجموعه آموزشی روز رو حتما مطالعه بکنه، ببینه، باسواد بشه، حسابداریشو قوی بکنه، بورسشو قوی بکنه، بازارهای مالی اشراف داشته باشه، پس‌انداز کردن، سرمایه گذاری کردن، علوم مالی رو بیاموزه و اینکه اینجور مسائل رو مسلط بشه. شاخه دیگه که باید بهش بپردازه چیه؟ دکتر میتونه راه ارتباط گیری باشه، مثلا زبان باشه، شناخت آفرین. آفرین. نحوه ارتباط گرفتن با آدم ها، یادگیری یه زبان باشه. زبان انگلیسی رو یاد بگیره، زبان فقانس رو ما ژماپل بردیا فرانسوی رو یاد بگیره، نمیدونم اسپانیایی رو یاد بگیره. هر کشوری که دوست داره بره یاد بگیره و زبان رو مسلط باشه، حداقل زبان بین‌المللی رو یاد بگیره. خود زبان ادبیات فارسی چقدر غنیه، چقدر زیباست. من خودم واقعا یکی از مسائلی که باش روبرو شدم همین یادگیری زبان فارسیه. یعنی باید توش غوطه‌ور بشم، غنی‌تر بشم، بیشتر یاد بگیرم، با کلمات بیشتری آشنا بشم. اصلا زبان فارسی واقعا شاهکاریه خودش. توی دسته زندگیتون باشه که شعر بخونید، با زبان فارسی آشنا بشید، بتونید شعر بخونید. آدم‌های بزرگی رو کره زمین بودن که شاعرهای بزرگی بودن که تماما فارسی زبان بودن. این یه دسته زندگیتون باشه، مثل شهریار که امیر دوست داره. واقعا کیف میکنه آدم. دسته دیگه چی باشه؟ آفرین. دسته‌ای باشه که خودشناسی بشه. من دائما کتابای روانشناسی بخونم، خودشناسی بکنم، استعدادهامو پیدا بکنم، مسائل مشکلات زندگیمو پیدا بکنم، عادتهای بدمو تغییر بدم، عادتهای خوب بکنم و مجموع تمام این کارها میشه شاخه هایی که شما نازنینان توشون موفق میشید، رشد پیدا میکنید، جلوی خودتون رو بگیرید، هرس بکنید و اینکه در تمامی این ابعاد وقت بذارید، انرژی بذارید، به اون موفقیتی که دوست دارید برسید. وقتی یه گل خیلی زیبا میشه که تمام شاخه‌هاش به یک میزان رشد بکنه، پس به موقع جلوی یه شاخه رو بگیرید، به شاخه دیگه بپردازید. تعادل رو تو زندگیتون حفظ بکنید. هم حال رو داشته باشید، هم از گذشته درس بگیرید، هم به آینده فکر بکنید. دائما به این فکر بکنید که 120 سالتون شده و در این شاخه هایی که دوست داشتید به موفقیت رسیدید، پرورشش دادید، بزرگش کردید، همه رو بارور کردید، میوه های خیلی خوب به وجود آوردید، هم خودتون میچینید لذت میبرید، هم دیگران میچینن و لذت میبرن. بعد به شما نگاه میکنن به عنوان یک اسطوره، به عنوان یک فرد موفق، به عنوان یک الگو که در تمام زمینه های زندگیش موفقه نگاه میکنن.
موفقیت مالی تا یه جا باشه ولی در کنارش موفقیت روابط عاطفی باشه، موفقیت تربیت فرزند باشه، رفیق خیلی خوب داشته باشه، مسافرتش رو انجام بده، در معنویات به جای قابل قبول برسه، در خودشناسی به جای قابل قبول برسه، در هنر و موسیقی یه مقطع قابل قبولی رسیده باشه، ورزشش رو به جای درستی رسونده باشه، هیکلش، ورزش جسمش رو درست انجام بده، ورزش ذهنش رو، میزان مطالعه رو داشته باشه، آموزش رو ببینه. این یه فرد قشنگه، همه ازش راضی‌ان، جامعه کیف میکنه، همسرش راضیه، فرزندش راضیه، خانوادهش ازش راضی‌ان، خواهرش، برادرش، والدینش، تمام جنبه‌های زندگی برسه یه فرد موفق باشه. این خیلی قشنگتره تا اینکه طرف صرفاً تو مسائل مالی به اوج موفقیت رسیده، نتونسته همسر برگزینه، نتونسته بچه تربیت بکنه، نه ورزش کرده، نه همکارش راضیه، نه جامعه راضیه، هیچی به هیچی، نه هنری داره نه موسیقی داره، فقط صبح تا شب فقط کار بکنه و دستگاه پوز سیار بشه. این به درد نمیخوره. ما موفقیت کمتر ولی در تمام جنبه‌های زندگی موفق بشیم، سفر درست میره، برنامه‌ریزی میکنه، تعطیلاتش رو میدونه باید چیکار بکنه، اوقات فراغتش رو میره. این میشه یه آدمی که آدم کیف میکنه. دقیقاً مثل طبیعت. تو طبیعت هم وقتی یه گلدون ببینی 3 تا شاخه رشد کرده، مابقی شاخه روشن کرده، میگه این چه گل زشتی شد. اینو هرسش نکردن، اینو بهش رسیدگی نکردن، اینو ولش کردن. تو زندگی هم همینه. اگه خودت رو ول بکنی، یهو ناخودآگاه چند تا زمینه عالی میشی، چند تا زمینه افتضاح یفتضح و افتضاح. بنابراین همه زمینه ها رو بهش برسید، تعادل و اعتدال رو رعایت بکنید. زیر سایه پروردگار یکتا خوشحال و خندان و شاد باشید، همیشه با خدا باشید و فقط از پروردگار یکتا بخواهید. عزیز دلمید، خدا نگهدار.